سلام دوستان عزیزم، به چنل من خوش اومدید. من مونا طباطبایی هستم. امروز براتون یه شینیون اروپایی آماده کردم. امیدوارم که لذت ببرید. لطفا اگر تو کانال هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش هم فعال کنید تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشید. ممنونم. بریم که با هم ویدیو رو ببینیم. همونطور که مشاهده میکنین من قسمت پایین سر رو از قبل داخل کش بستم. شروع میکنم صدف سر رو جدا میکنم، از وسط به 2 دسته تقسیم میکنم. اگر موی شما مو خورده داشت حتما از آنتی وز استفاده کنید. وزهای مو رو بگیرید و مو رو یک پیچ بدید و از یک شونه دندون درشت استفاده کنید. دسته دوم هم مثل دسته اول میپیچونیم و با یک گیره کلاسیک از داخل این رو فیکس میکنیم و شروع میکنیم رو مو رو به صورت نامنظم یک سری خطی هایی رو در میاریم. قسمت های بغل سر رو حتما ریشه هاش رو پوش بدین و از یک حجم دهنده اگر استفاده کنید خیلی کارتون راحت تر میشه و بعد شروع کنید اونها رو به سمت اون جایی که مو رو قبلا پیچ دادی و فیکس کردیم میاریم. قسمت پایین مو رو هم شروع میکنیم به شونه کشی با شونه دندون درشت و همزمان میپیچیم و بعد با گیره حرفه‌ای تیکه تیکه فیکس میکنیم.
میتونید از یک اکسسوری استفاده کنید و شینیون خودتون رو زیباتر کنید. یادتون نره کانال من سابسکرایب کنید، از من حمایت کنید تا بتونم براتون ویدیوهای بیشتری بذارم. دوستتون دارم. خدا نگهدار.